در خدمت آقای دکتر سینا دشتی، متخصص بیماری های عفونی هستیم که آخرین وضعیت شیوع کرونا و توقف واکسیناسیون در ایران رو مورد بررسی قرار بدیم. آقای دکتر دشتی، با سلام خدمت شما. ابتدا برامون از آخرین وضعیت شیوع کرونا تو ایران بگید. سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان گرامی. عرضم به حضورتون که ما در چند هفته اخیر شاهد بودیم که یک سیر نزولی در کل کشور تا یه حدی شروع شده، ولی این سیر نزولی اساساً یک مسئله به اصطلاح ثابت و مطمئنی نیست و این رو خود دست‌اندرکاران این مسئله هم خوب میدونن در خود ایران. این که ما تعداد افرادی که مبتلا شدن یا فوت کردن تا یه حدی کاهش نشون میده، دال بر این نیست که ما به شرایط ساده‌تری راه خواهیم برد، کما اینکه در پاییز گذشته هم ما از پیک سوم به پیک چهارم شاهد یک نزول مقطعی بودیم. در این چند روز اخیر انواع جهش یافته این ویروس در استانهای چند استان من جمله هرمزگان، ایلام، خوزستان، چهارمحال بختیاری و الان گزارش هم اومده فارس دیده شده که علی‌القاعده این ویروسی که در هند جهش یافته، حالا به زبان قدیم میگن ویروس هندی ولی الان اسم گزارش عوض شده، این ویروس علی‌القاعده غالب هست و متاسفانه تصویر بسیار سنگینی رو در استان هرمزگان ما داریم. اینجا که مثلا گفتن که امروز در معاونت استانداری هرمزگان گفته بود در هر 1.5 دقیقه یک تست مثبت داریم و در روز گذشته 874 نفر در این روز در این استانی که تقریبا جمعیتش تقریبا کمه به نسبت جمعیت مناطق با جمعیت ایران مثبت بود. وضعیت اینه، چون تا زمانی که بحث واکسیناسیون رو پوشش و نداشته باشیم در کشور، ما از یک تهدید به تهدید دیگه میرسیم. بله، الان شما با توجه به این شرایطی گفتید، مثلا تو هر 1.5 دقیقه تست مثبت و اینا هستش، خبرهایی هم از داخل داریم مبنی بر اینکه توقف واکسیناسیون اتفاق افتاده. به نظر شما علت چیه؟ ببینید، عرضم بزرگتون که برنامه واکسیناسیون خب نیازمند یک لوجستیکی بسیار جدی هست و ما اگر دقت کنیم، مقایسه کنیم میزان درصدی که در ایران واکسن شدن، چیز ده 5.5% بنابر به خود آمار خود رژیم تا 15 خرداد. این 5.5% شما مقایسه کنید با کشورهایی که در دوربر ما هستن، روی 120-130% دارن واکسیناسیون داشتن. این به این خاطر هست که رژیم اساسا بحث واکسیناسیون براش جدی نبوده و نمیخواسته که وارد این بحث به طور جدی بشه. بگنه الان از بهمن ما تا الان نزدیک 5 ماه داره میگذره و ما هنوز به 5.5% رسیدیم. حالا میگن که آره، سری واکسن اومده نیومده، ما واکسن به اون قرار بده بدن 2-3 میلیون دوز برسه نرسه. برای اینکه واقعا میگن در هیچ اهمیتی برای این رژیم و سردمداراش نداره، اینه که در همین به اصطلاح مناظره تلویزیونیشون اصلا اسم این بحث واکسیناسیون کرونا و این رو اصلا مطرح نکرده. این تصویری که الان شما دارید نشون میدید دقیقا هم تصویر از ایسناست. 5.5% در ایران میگه واکسن گرفتن. خب این اصلا هیچ کاوری، هیچ بتونیم واکسیناسیون رو به عنوان یک پیشگیری حساب کنیم، نزدیک 60% جمعیت با واکسن بشه. با توجه به این شرایط ما شاید بسیار دشواری در روبروی هستیم. تابستون حالا میرن تو بحث انتخابات، مثلا واکسیناسیون دوچار رکود میشه، نمیدونم والا با چه صورتی میخواد پیش بره این دستگاه، ولی الان میگن واکسن نداریم و این رو اعلام میزنن در خود تهران، شهر دیگه که اصلا واکسن وجود نداره. بله، با تشکر از شما آقای دکتر سینا دشتی که دعوت ما رو پذیرفتید و در این گفتگو همراه ما بودید.